اون روزم مثل خیلی از روزای دیگه، امید و آرزو جلوی تلویزیون نشسته بودند ولی سرشون توی گوشیای خودشون بود. تلویزیون داشت آماری میداد در مورد اینکه چقدر سرانه مطالعه کمه و چقدر تو کشورهای دیگه مردم هنوز عاشق کتابن و اینا، که یکو آرزو با صدای بلند گفت: خب بس که گرونه. امید بدون اینکه سرش رو از گوشی برداره گفت: ها آره. بعد یواش سرش رو بالا آورد: چی باز گرونه؟ آرزو با دست تلویزیون رو نشون داد: هزینه مطالعه. امید از اون نگاه‌های فیلسوفانه کرد و توضیح داد: آره خب واسه این که قیمت کاغذ و چاپ و کتاب و اینا انقدر بالا رفته که گرونه برای خیلیا. بیچاره بچه ها، کاش میشد یه کاری براشون کرد. سکوت برقرار شد. البته تلویزیون کماکان روشن بود. بعد از چند لحظه آرزو از جاش پرید و داد زد: فهمیدم، راهش همینه. امید که هول کرده بود گفت: چی شده؟ چی رو فهمیدی؟ آرزو جواب داد: کتاب خوندن بچه ها رو. بیا اینجا تا برات بگم. فردا صبح امید و آرزو از خونه زدن بیرون. امید رفت سر کار و آرزو رفت تا با همسایه ها در مورد ایده‌اش صحبت کنه. همسایه ها با شک و تردید جوابش رو میدادن. خب یه جورایی هم حق داشتن. فکر کن یه خانوم بیاد در خونه شما رو بزنه و بگه: میخواستم در مورد یه کتاب خونه کوچیک تو پارک محل باهاتون صحبت کنم. شما بودید چه جوابی میدادید؟ خلاصه از 8 تا همسایه‌ای که آرزو بهشون سر زد، هیچ کدوم روی خوشی نشون ندادن. یکی گفت: من که بچه ندارم. اون یکی گفت: بچه‌های من عاشق بازی‌ان نه کتاب. اون یکی گفت: ما تا آخر تابستون میریم شهرستان. یه چند تایی هم کلاً اعصاب نداشتن. امید هم در حین کارش به هر کی رسید از ایده کتابخونه محلی گفت. البته بهتر بگم هر کی به امید رسید. امید حسابداری خونده ولی الان راننده اسنپه، چون هر جا که رفته برای استخدام تا فهمیدن بهایی از ترس تو درد سر افتادن خیلی محترمانه عذرشو خواسته. حالا بگذاریم. امید اون روز تا ظهر با 8 نفر در مورد ایده آرزو حرف زد که شاید کسی بتونه بهشون کمکی کنه. ولی مسافرای اسنپ اغلب یا خسته بودن یا ترجیح میدادن موزیک گوش کنن یا سرشون تو گوشی خودشون باشه. خلاصه هیچ کس مشتاق نبود. شب که شد جفتشون از اینکه دقیقاً با 8 نفر حرف زدن یکم خندیدن. آرزو گفت: وای خسته شدم امروز، ولی میدونی هنوز امید دارم. امید قربونت بشه عزیزم. بابا تو رو نگفتم که. منم آرزو دارم که این ایدمون به ثمر بشینه. البته فکر نکنی منظورم تو بودی ها. آخه میدونی فقط با داشتن امید و آرزو که کار انجام نمیشه. مردم هم حق دارن امید. اعتماد کردن این روزا اصلا کار راحتی نیست. ولی میدونی باید دست به کار بشیم. بابا درد سر داره. یه وقت میریزم میگیرنمون. چرا باید بریزم بگیرن؟ کتابای بچه ها رو از کتابای خوبی که تو بازار مجاز هستن میخریم. اصلا یه زنگ بزن با آرش ببین میتونیم ونشو واسه یه مدت مثلا آخر هفته قرض کنیم. ون برای چی؟ حالا تو زنگ بزن. اولین جمعه بعد از این اتفاقا، امید و آرزو سوار ون آرش رفتن تو پارک نزدیک محلشون که همیشه قلقله بچه است. اولش یکم امید خجالت میکشید. ولی وقتی آرزو شروع کرد با بلنگو دستی داد زدن که: آهای آهای بچه ها بیاین تماشا، و بچه های ریز و درشت کم کم دورشون جمع شدند، خجالتش ریخت. در ون که باز شد
انگار یه بهشت روبروی بچه ها باز شده باشه. پشت ون پر بود از کتابای ریز و درشت که خیلی خوش سلیقه تو چند تا قفسه مرتب چیده شده بودند. آرزو با مانتو رو سری گلمنگولی خودش رو خاله آرزو معرفی کرد و امید رو عمو امید. به بچه ها و بعضی بزرگترا که اومده بودند گفت: حالا که ما تو محلمون کتابخونه نداریم و شما نمیتونید برید یه کتابخونه نزدیک، گفتیم کتابخونه رو بیاریم نزدیک شما. این کتابا رو با دقت از بهترین کتابایی که میدونیم برای شما و رشد ذهن شما خوبه تهیه کردیم. فقط یه شرط داره. اونم این که هر کسی میتونه 3 تا کتاب ببره و حتماً هم تا جمعه بعدی باید کتابا رو پس بیاره که بقیه هم بتونن ببرن و بخونن. یکی از بچه ها با شیطنت گفت: اگه بردیم و پس نیاوردیم چی؟ ما به شما اعتماد داریم. در ضمن حیف نیست این همه کتاب اینجا باشه و یه نفر فقط 3 تا کتابو بخونه؟ بچه ها به هم نگاه کردند و ظاهرا از این جواب بعدشون نیمد. آرزو گفت: امامی درست میگه. مطمئن باشید وقتی کتابا رو خوندید از ذوق کتابای جدید حتما میاین و اونا رو با کتابای تازه عوض میکنید. تازه اینجا یه دفترم هست. امید ادامه داد: و یه خودکار، هر کی اسم خودش و اسم کتابایی که میخواد ببره رو مینویسه و میره. هفته بعد قرارمون همین موقع ها همین پارک. پدر و مادرها هم ذوق کرده بودند. چند تاشون که یکم دیر اعتماد به نظر می رسیدند، چند تا کتاب رو برداشتند و ورق زدند. یه آقای گفت: ما می تونیم از این کتاب رو ببریم؟ نه خیلی بابا، اینا مال بچه هاست، مثل موبایل شما که مال بزرگتر است. این برنامه برای چندین جمعه اجرا شد. بچه ها کتابا رو تو هفته میخوندن و از ذوق جمعه و کتابای تازه دل تو دلشون نبود. پدر و مادرها هم خوشحال شده بودند. حتی چند تاشون به امید و آرزو گفته بودند که ما میتونیم بهتون کمک کنیم که کتابای بیشتری بخرید. دومین جمعه شهریور بچه ها کتاب به دست منتظر بودند تا خاله آرزو و عمو امید با ون کتاب خونه ای بیان پیششون. ولی خاله آرزو و عمو امید به جرم تلاش برای باسواد کردن بچه ها دستگیر شده بودند. اون جمعه وقتی بزرگتر را فهمیدن چه اتفاقی افتاده، خیلی بیشتر از بچه ها دمق شدند. ولی چی کار میتونستن بکنن جز این که به بقیه بگن اصل ماجرا چی بوده. بچه ها هم بیکار نشستن. خودشون یه دفتر مشق آوردن و اسماشون رو نوشتن و کتاباشون رو با هم عوض کردن. قرار شد اگر عمو امید و خاله آرزو هفته بعد و البته هفته های بعد هم نیومدند، خودشون با کمک باباها و مامانا کتاب بخرن و با هم یک کتابخونه محلی تو همون پارک درست کنن. من که فرزند این سرزمینم، در پی توشه خوش چینم، شادم از پیشه خوش چینی، رمز شادی بخون از جبینم.